شیعه اینا شده محل تفریح جوانان ما که گاهی تو روزه ها هم که نشستن SMS میکنن، تو روزه هم بلوتوث بازی. علی غریبه، علی تنهاست، علی مظلومه. چی از جون علی میخواین شیعه ها؟ برید بهایی بشید تو رو به خدا، برید سنی بشید تو رو به امام حسین. هر کاری که دلت بخواد میکنی، مطرب هم که میاری، اون عقله، اون عروسی، اون پاک رفتنه، اون کسبه، اون کاره، اون ریخته، اون قیافت، اون درس خوندنه. بریم کنار که حداقل آبروی علی رو نبریم. چرا تو عروسی عرق بخش میکنی؟ خدا مرگ به من بده. از کجا بگم؟ از چی بگم؟ چقدر بگم؟ خندوندم و گفتم، داد زدم و گفتم، آرام حرف امام زمان رو گفتم، التماس دور کردم و گفتم، دیگه چه جوری بگم؟ چی از جون امام زمان میخوایم ما؟ چی از حجت ابن الحسن میخوایم؟ ما که از غم کشتیمش دیگه. اگه خانم میای مهدیه، اگه جوان عزیز امام زمانی، حجابت رو، نگاهت رو، قیافت رو، موبایلت رو، کامپیوترت رو، ماشینت رو، خونت رو، اتاقت رو، زندگی تو امام زمانی کن. در هر ماشین رو باز میکنی میبینی یه عروسک سگ یا یه عروسک گربه زیر آینه هاتونه. به کجا دارید کشیده میشید؟ قدیم وقتی مردم ماشین میخریدن یه ونیکادی، یه عباسالهی، یه چارقلی، نه موبایلمون بوی امام زمان میده. چی کار دارید میکنید؟ این همه گناه کردیم، به کجا رسیدیم؟ روسیا دختر خاله و پسر خاله میرقصه، محرم و نامحرم قاطیه. دختر شیعه رو سلوخ عروس کرده، ازک کرده، آرایش کرده، با بدن برهنه جلو این همه نامحرم. وقتی بهش میگیم تو کی هستی؟ میگه من شیعه امام زمانم. امام زمان اینجوری میگه دختر شوهر بده؟ میگه دست از این دمدمی ازشتون ور برید، به خدا برید روی این آیه 8 سوره زمر جوونا کار کنید، امشب برید روش فکر کنید. خدا نمیگه پیغمبر به اینا بگو بیان با من رفیق بشن، قل تمتع به کفر که قلیلا. میگه بهشون بگو بابا اگه با شیطون میرید با شیطون بمونید. من شما رو نمیخواستم ناراحت کنم. گاهی آدم به